با سلام همه دوستان، امروز 28 آگوست 2023 در کنار آقای نوشینفر عزیز از سمت هتل داریم به سمت گرند بازار یا بازار بزرگ و سرپوشیده استانبول حرکت میکنیم. خب ما همچنان در ترافیک توی حدود 2-3 کیلومتری آکسارای و بعد بریم آکسارای، در اصل اینجوری بهتون بگم، بعد بریم تو خیابون آکسارای و اونجا به سمت گرند بازار. خیلی ها از دوستان که صحبت میکنین از رانندگی استانبول وحشت دارن و خب خیلی هم سخت هست، ولی من تجربه رانندگی استانبول رو داشتم، به مراتب با ماشین راحت ترم. و بزرگترین مشکلی که همینجوری که قبلا بهتون گفتم دیل کردن یا معامله کردن با اون رنتال کمپانیه که سرتون کلا نره و در صورتی که خواستین ماشین بگیرین حتما فول اینشورنس، یعنی اینشورنس کامل، بیمه کامل غیر از اون چیزی که میگن اینکلودد، یه چیز اضافه تر، اینا دو تا بیمه در اصل داره که کردیت کارتی که گذاشته میشه هولد روش نذارن، اگر بذارن بیچاره کننده است، چون دیگه پس گرفتن اون پول با کرمال کاتبینه. اینو باید مواظب باشین و اون پول اضافه تر رو اول بدین، خیلی بهتر از اینه که بعدا به درد سر بخورید. خب ما الان تو محدوده بازار هستیم و کوچه پس کوچه های اطراف، الان دنبال پارکینگی که ماشین رو پارک کنیم و بریم داخل بازار برای گشت بازار. ما با هزار تا سختی و مصیبت در اطراف اینجا تونستیم یه پارکینگ پیدا بکنیم و ماشین رو پارک بکنیم. تمامی اشتباهی هم چه خودم باعثش شدم بخصرمون رو بازار بزرگ زده بودیم، بهتر بود برای پارک ماشین تو ایا صوفیه یا اطراف اون که قبلا پارکینگ های زیادی دیده بودم. اینجا مشکل پارکینگ زیاده. الان این خیابون که داریم میریم خیابون سربالایی خیلی بدیه که به نفس نفس افتادیم، که مغازه های بیشتر عمده فروشن توی امتداد بازار و به قول معروف پشت بازار و خیابون های اطراف. اینجا ببینیم چمدون و چیزهای دیگه دارن، فاک و کیف و از اینجا چیزها دیگه دوره بر پیدا میشه. چند دقیقی باید بریم تا برسیم به بازار سرپوشیده و باقی ماجراها. آقای نوشیفرم که نفس نفس افتاده، اشکال نداره، یه استانبول کیلومتر دیگه بریم رسیدیم، ترکیه هست دیگه. این کوچه جاییه که به سمت بگرم بازار بره، همچنان مختلف قیمت های استانبول خب 100% میشه گفتش که جای قیمت های ارزونی ترکیه میشه حساب کرد و قیمت هایی که میشه اینجا دید اصلا قابل قیاس با رقم هایی نیستش که در بودروم یا مارماریس مشتری ها میدارن. مثلا نگاه کنید 40 لیر، اصلا چیزی 40 لیری پیدا نمی کنیم در توی مارماریس یا ترکیه بودروم. قیمت های وحشتناک بالا و عجیب غریبی که به قول معروف کجایی که میتونستن در توریست ها رو کنم باشن. اینجا بیشتر مرکز روسری و این چیزا هست، این دور بر داره نبینیم، خیلی فروشگاهی که چیزای حجاب و چیز نداشته بودن، روسری و بیشتر کشورهای عربی و مسلمان و اینا
توی قسمت ها که رد شدی میدارم اونجا این که کار میکنیم بیشتر مرکز ها رو سرگیر این چیز هست عنوان مثال اینجا 95 یه قیمت مثلا حالا خیلی نمیخوام وارد دیتیلش بشم که کیفیت دارن یا ندارن، ولی باز همچنان میشه گفت که قیمت های بسیار پایینه. این هم بیشتر چیزهای کلی فروشیه. بازار اکثرا هم کلی فروشن ها اینجوری که ببینید جزئی هم میدن ولی بیشتر. والا یه چیزی براتون تعریف کنم، یکی از مسائل اصلی بین من و آقای سعید نوشینفر اینه که یه کلاه سفید رنگ یه میکونوس یونان خرید، بعد شهرام سلطی از این کلاه خوشش اومد و گرفت. حالا آقای نوشینفر همچنان چشش دنبال اون کلاه هست، ولکن هم نیست، همه جا داره میگرده ببینیم کلاه شبیهش پیدا میکنه. به هر حال ما در جستجوی کلاهیم، در گشت و گذار لب دریا. از اینجا بودم وارد قسمت بازار سرپوشیده میشیم، اما و اقسام سای خوردنی و پوشیدنی و تنفیلی و هرچی که بخواهیم در این بازار پیدا میشه. Evet, evet. Hi, please. Kebab good. Chicken kebab, beef kebab. Thank you, lady. Thank you so much. Good office. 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 Thank you.
مجدداً یه توضیح باز براتون بدم. ببین یک حکایت عجیب و غریب این داستان چیزای جعلی و فیکه که بیزینس میلیاردی رو برای کشور چین درست کرده که تبدیل شده به یکی از قدرتمندترین کشورهای دنیا از نظر اقتصاد. اقتصاد چندم دنیا شده با دزدی و کپی کردن مارکای گردن کلفت. و این مارکا به بازار خاورمیانه به راحتی انتقال پیدا میکنه و مردمی هم که توانایی خرید مارکای اوریجینال رو ندارن، خب مثلا یک کیف چند هزار دلاری بیمیتان میاد اینجا با 200 دلار مثلا فروش میده، یا یک کفش مثلا چه میدونم 3000 دلاری اینجا با 200 دلار میشه خورده دلار، ولی برای چی چند دلار تموم میشه و اینا میفروشن واسطه ها همینطوری الی آخر. و این یک موزل خیلی بزرگه، ولی خب تمام این بازار و اقتصاد ترکیه و اقتصاد کشورهای دیگه بر همین پایه بنا شده. یعنی این فروشگاهی که شما اینجا دارید میبینید اگر که دارن ارتباط میکنن و بیزینس میکنن میکنن بدون داشتن اینا شاید اصلا اونقدر مشتری نمیومد. این مغازه ها با این دکورات شما دارید میبینید تماما بنا شده برای اینکه فروش اکثرشون حالا نه همه اکثرشون جنس های تقلبی رو در اختیار مردم بذارن. هر حال این هم یک حکایت که برای مثال براتون نشون بدم اینجا ساعت ها هست مارک های مختلف مثلا مارک های رولکس و اینا رو می‌بینیم قیمت های اینجا من چک کردم یه چیز در حدود 150 دلار قیمت ساعت تقلبی رو قیمت می‌زنم. شما اگه بگیرید چین هم که بودم قیمت رو شما چه کردم در بازار چین در گوانجو اینا اگر کلی بخرید بین 23 دولار کلی میشن اونجا میفرستن و اینا قیمت اینجا 150 دولار تنها روی ساعت تقلیم بیرون. ولی خب چونه من فکر کنم تا حدود 100 دلار اینا حاضرن اینا اینجا بفروشن، ولی برای یه ساعت تقلیم بیرون تو چند دست میگذره تا به دست مشتری برسه. بیرون از بازار اصطفای درهای ورودی بازار بزرگ روی استانبول یا گرند بازار یا همون بازار سرکشته استانبوله. پشت سر من این طرف قسمت ایا صوفیه است. این طرف به سمت پل آکسارای میره که این خیابون پر از بوتیک و لباس فروشی های متعدد همچنان باز جنس های مارکدار جعلی و همینطور جنس های ترکی وجود داره.
البته مارکای ترکی رو باز من یه توضیح بدم. من خودم چند تا از مارکای ترکی رو به شدت دوست دارم. یکی جوز پلوه، یکی ماویه، که اینا کوالیتی های خیلی خوبی دارن، قیمت هاشون هم مناسبه. در صورتی که این سری جنس های آشغال و فقط به خاطر اینکه مارک تقلبی داره به قیمت های خیلی بالا عرضه می کنن. اما فرق این صورت هستش که این مارک های ترکی جنس های خوبی داره، مارک ترکی داره دیگه. مارک دوی بیتون رو نمیتونم پوچی و شنل و امثال هم نیست که فقط پول مارک رو بخوام بگیرن. حالا اینا رو هم بریم داخل بهتون نشون میدم قیمت رو. یه توضیح هم بدم، این کلار هم که من گذاشتم سرم از گرمای وحشتناک گوش هم پوستش کنده شده بود، در دقیقا جوره آفتا بود. این دو روی چرم گرکی هم شرمای خیلی خوبیه. این پوچ داخل یکی از این فروشگاه های تیشرت توی آکسارای هستیم، تقریبا دوباره گرند بازاره. اما با اقسام مارک های بینید، دویچه گابانا، گانت، تامی هیلفیگر و هیوگو باس. ما بینیم با این مارک هایی که زدن قیمت هاشون 20 دلار بوده، حراش کردن تیشرت ها بینید 10 دلار شده. این اینجا ها توی خیابان آکسارا مرکز خرید این چیزاست. یکی از مارکای خوب دیگه ترکیه هم همین کالینزه. باز اینم من پیشنهاد میکنم بهتون، جنس های خیلی خوبی داره. این مارکی دو اسپرو خوبه من اینا. اگر دنبال مارک تقلبی کسی نیست، اونجور مارک های ترکیه به شدت مارک جنس های خوبیه و کوالیتی خوبی داره تا سالها هم عمر میکنه. ما به اتفاق دوستان از خیابون آکسارای برگشتیم، داریم میریم به سمت پارکینگی که پارک کردیم و جهت ها هم حدودی تو ذهنم بود که داریم میریم با مصیبت پارکینگ رو پیدا کنیم، ولی همچنان قیمت های
داخل استانبول هم باش بهتون بگم به نسبت دفعات قبلی که در ترکیه بودم وحشتناک بالاتره. مثلا این کیفا رو یه کیفای معمولی که همه مارک جلی زده میگن 350 دلار. بعد طرف میگه که اینا رو قبلا 50 دلار میخریدم الان سال 50 دلار باید بخرم. حالا بهانه هایی که درست کردن. این متا اینجور چیزا خیلی بالا رفته. قیمت مارک های ترکیه باز یه مقدار معقول تره. تاکسی ها وحشتناکه. حالا ماشین اجاره کردیم هر چیز اصلا سوار نمی کنن. تاکسی متر استفاده نمی کنن. اول قیمت میدن فلانجا اینقدر. اصلا یه حکایتیه. خلاصه ترکیه در 3 سال گذشته قیمت ها خیلی متفاوت‌تر بود. خیلی وضعیت فرق میکرد. ولی واقعا قیمت های اروپا هم مثلا بعضاً بالاتره و این خیلی عجیبه. ولی به هر حال ما این تور استانبولمون رو داریم ادامه میدیم تا ببینیم چی میشه دیگه. کلی بعد وقتی ما پارکینگ رو پیدا کردیم این تابلوی پارکینگ که این بالای قسمته اما یک ترافیک وحشتناکه عجیب و غریب این قسمته که اصلا ماشین‌ها تکون نمی‌خورن. حالا بهتون نشون میدم.